نوزدهمین روز شهریور ماه برابر با 10 سپتامبر، سال 1286 خورشیدی برابر با 1907 میلادی، آغاز انتشار روزنامه نسیم شمال به مدیریت سید اشرف الدین حسینی در رشت، 9 ماه پیش از به توپ بستن مجلس توسط محمد علی شاه قاجار، روزنامه ادبی و فکاهی کوچکی به نام نسیم شمال در شهر رشت انتشار یافت که مدیر آن سید اشرف الدین حسینی قزوینی معروف به گیلانی بود. وی مندرجات نسیم شمال را که غالبا اشعار فکاهی و انتقادی بود خود می نگاشت و اشعار دیگران را در آن چاپ نمی کرد. این روزنامه به قدری در میان توده مردم محبوبیت داشت که مدیر آن را نسیم شمال می نامیدند و هرگاه که منتشر می شد ولوله‌ای در شهر به وجود می آورد که آنچه در ایران آن روز می گذشت در شعر و روزنامه وی منعکس می شد. علاوه بر جوهر و درون مایه اجتماعی و انتقادی اشعار منتشر شده در نسیم شمال و سخن از دل برآمده سید اشرف الدین، نکات ظریف دیگری شعر او را دلنشین کرده و بدان رواج و اشتهار می بخشید که در خور توجه است. نخست طرح مسائل جدیدی به صورت فکاهی همراه با طعن و طنز و کنایه به نوعی که هر کس از توده مردم درد خود را در سروده های او می دید. دیگران که پروراندن این معانی به زبان ساده گفتار مردم کوچه و بازار فارغ از هر نوع محافظه‌کاری ادبی، وی بعدها به عنوان محبوب ترین و معروف ترین شاعر ملی عهد مشروطه شناخته شد و روزنامه‌اش در تهران انتشار یافت. این روزنامه به مدت 20 سال هر هفته توزیع می‌گشت و پس از مرگش نیز انتشار آن تا مدتی ادامه یافت. سال 1288 خورشیدی برابر با 1909 میلادی، انتقال محمد علی میرزا پادشاه مخلوع قاجار به روسیه. پس از شکست قوای محمد علی شاه قاجار از مشروط طلبان و فتح تهران توسط آزادی خواهان، محمد علی شاه قاجار به سفارت روس پناهنده شد. پس از مذاکرات مفصل بین محمد علی شاه قاجار و هیئت مدیره کمیسیون عالی متشکل از نمایندگان مجلس و گروه دیگر از مشروط خواهان، قرار بر این شد که شاه قاجار به همراه خانواده خود و همراهان سفارت روس را به مقصد اروپا ترک کنند. سرانجام شاه قاجار به همراه 120 قزاق ایرانی از ایران خارج شد و به روسیه رفت و در بندر اودسا در کنار دریای سیاه مسکن گزید. طبق توافق و پیمان قرار شد که دولت ایران سالیانه 100,000 تومان به محمد علی میرزا و خانواده وی پرداخت کند و در عوض او هم املاکش را به دولت واگذار کرده جواهرات سلطنتی را پس بدهد. با عزل محمد علی شاه قاجار، احمد میرزا به پادشاهی قاجار رسید، هرچند به دلیل اینکه 12 ساله بود تا سالیانی قدرت در دست نایب السلطنه قرار داشت. سال 1339 خورشیدی برابر با 1960 میلادی، برپایی اولین کنفرانس کشورهای صادرکننده نفت اوپک در بغداد. در جریان معاملات نفتی در دهه‌های میانی قرن 20، 1 ماه پس از آخرین کاهش یک جانبه قیمت نفت توسط کارتل‌های عظیم نفتی، نمایندگان 5 کشور صادرکننده نفت شامل ایران، عراق، عربستان، کویت و ونزوئلا در بغداد گرد هم آمدند و برای حفظ منافع خود در برابر اقدامات خودسرانه کارتل‌های نفتی، سازمانی با نام سازمان کشورهای صادرکننده نفت موسوم به اوپک را به وجود آوردند.